أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. ای مردم، پروردگارتان را که شما و پیشینیانتان را بیافریده است بپرستید، باشد که پرهیزکار شوید. آن پروردگاری که زمین را چون گلیم بگسترد و آسمان را چون بنای بیافراخت و از آن آسمان آب فرستاد و با آن آب برای روزی شما از زمین هر گونه ثمره بیرویانید و خود می‌دانید که نباید برای الله شریکانی قرار دهید. سوره بقره آیات‌های 21 و 22. ارشاد از این آیات‌ها یعنی راهنمایی از این آیات‌ها. اول، ندای الله بر انسانیت بر امر توحید و یکتاپرستی. دو، مهم بودن امر توحید در شریعت چون اولین امر به آن شده است. سه، اولین نهی یا منع الله از شرک در قرآن. چار، ذکر خطر شرک، زیرا شرک تمام عملهای انسان را باطل و از بین میبرد. 5. الله بزرگ در این ندا برای مستحق یعنی سزاوار و شایسته بودن توحید عبادتش به توحید یکتاپرستی حجت گذاری میکند، زیرا خبر داده است که انسانیت را برای عبادت خود آفریده است.